اینجا کربلاست، صحنه‌ای که در آن امام حسین علیه السلام و یاران با وفایش با هر قطره خونی که ریخته شد پیامی جاودانه برای نسل‌ها به یادگار گذاشته و عدالت و آزادی را برای همیشه زنده نگه داشتند. واقعی کربلا یا نبرد کربلا و واقعی عاشورا. سلام، ما در این ویدیو با استفاده از منابع معتبر و روایات اسلامی به حقیقت واقعی کربلا با جزئیات کامل میپردازیم. برای حمایت از ما کافی است این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با فارسی کینگ همراه باشید. به هنگام اقامت امام در مکه، بزرگان شیعه در کوفه مانند سلیمان ابن سرد و عده‌ای دیگر همگی به امام نامه نوشتند و حضرت را به کوفه دعوت کردند تا رهبری آنان را در مبارزه با امویان بر عهده گیرد. امام نامه‌ای در پاسخ آنان نوشت و توسط هانی و سعید ابن حنفی که آخرین فرستادگان کوفیان بودند بر ایشان فرستاد و برای اطمینان از تصمیم شیعیان کوفه و روشن ساختن وضع آنان پسر عموی خود مسلم ابن عقیل را به کوفه فرستاد تا به امام اطلاع دهد. مسلم در 5 شوال سال 60 وارد کوفه شد و 12,000 تن از اهالی شهر با وی به عنوان نماینده امام بیعت کردند و سپس مسلم امام را به کوفه فراخواند. کسانی مانند محمد حنیفیه و عبدالله ابن عباس از سر نصیحت از امام خواستند در پناه حرم امن الهی بماند و او را از عزیمت به کوفه که مردم آن در خور اعتماد نبودند و از قیام بر ضد حکومت یزید برحذر داشتند. آنان به امام پیشنهاد کردند به جای کوفه به یمن یا ناحیه دیگری برود و از آنجا کسانی را برای تبلیغ و دعوت مردم به اطراف بفرستد یا دست کم زنان و فرزندانش را همراه خود به عراق نبرد. اما امام از آن نگران بود که با کشته شدنش به دست یزید حرمت کعبه از بین برود. عمر ابن سعید حاکم مکه و مدینه نیز به درخواست عبدالله ابن جعفر امان‌نامه‌ای برای امام فرستاد و امام را با بازگشت به مدینه دعوت کرد. اما امام بر عزم خود برای سفر به عراق مصمم بود و حرکت خود را به امر الهی و رویایی که در آن پیامبر او را بدین کار امر می‌نمود مستند کرد. امام علیه السلام که میدانست حکومت ستمگر اموی از وی چنان احساس خطر می کند که او را هر جا باشد خواهد یافت و از میان خواهد برد. پس از 4 ماه اقامت در مکه برای اینکه حرمت حرم الهی شکسته نشود با انجام دادن طواف و سعی و تقصیر مناسک حج تمتع را به عمره مفرده بدل کرد و روز سه‌شنبه 8 ذی‌حجه سال 60 از مکه به سوی کوفه رفت. کمی پیش از خروج امام از مکه، یزید در پی درخواست طرفداران بنی امیه والی کوفه را که او را فردی ضعیف می‌دانستند برکنار کرد و عبیدالله ابن زیاد را که والی بصره بود همزمان به حکومت کوفه منصوب و او را از تصمیم امام آگاه کرد و مأمور ساخت مسلم را از کوفه بیرون راند یا بکشد. عبیدالله که قبلا فرستاده امام را در بصره به قتل رسانده بود با ورود به کوفه مردم را مرعوب کرد و به جستجوی مسلم پرداخت. او هانی را که مسلم نزد وی مخفی شده بود دستگیر کرد. سرانجام مسلم در 8 یا 9 ذی‌حجه سال 60 در کوفه قیام کرد و ابن زیاد را در دارالاماره محاصره نمود. اما به زودی بیشتر یارانش از گرد او متفرق شدند و ابن زیاد بر وی دست یافت و او را به شهادت رساند. وی هانی را نیز در بازار کوفه کشت و سر آنان را نزد یزید فرستاد. امام در میانه راه کوفه از شهادت مسلم و هانی و اوضاع کوفه خبر یافت، اما با تکیه بر قضای الهی و نیت حق جویی و مبارزه با بیدینی و ظلم و فساد راه کوفه را پیش گرفت. با این حال یارانش از وضع کوفه و ناهمراهی شیعیان آگاه ساخت و آنان را در بازگشت آزاد گذاشت. جمعی از یاران امام که در بین راه به وی پیوسته بودند از وی جدا شدند و فقط افرادی که از حجاز با او همراه شده بودند در کنار او ماندند. ابن زیاد صاحب شرطه خود را با 4,000 سوار از کوفه به قادسیه فرستاد. حسین نواحی منتهی به قادسیه را با گماردن لشکریانی تحت مراقبت گرفت و راه نفوذ از کوفه به حجاز را بست تا کسی به لشکر امام نپیوندد. وی برادر رضایی امام را که از سوی امام به کوفه روانه شده بودند دستگیر کرد و نزد ابن زیاد فرستاد و ابن زیاد آنان را به قتل رساند. حسین همچنین حر ابن یزید ریاحی را از قادسیه با 1000 سوار به سوی امام فرستاد.